سلام دوستان، به تکنورد خوش اومد. امروز دیدم که گوگل یه قابلیت جدید ترنسلیت همزمان، ترجمه همزمان ارائه کرده که خیلی باحاله. البته اینطور نیست که از قبل نبود، از قبل هم بود. مخصوصا سامسونگ داشت اینو روی هوش مصنوعیاش که میتونست همزمان یک مکالمه رو از یک زبان به یک زبان دیگه ترجمه کنه، ولی خب فارسی رو ساپورت نمیکرد و برای ما ایرانی ها زیاد جذابیتی نداشت. الان گوگل این قابلیت رو توی جمینای 3.5 لایت ارائه داده بهمون که ترجمه همزمان داره و چیز باحالیه، خوشم اومد ازش. بریم و با هم بررسیش کنیم. اول میریم داخل بلاگ گوگل و قابلیت‌هاشو میبینیم. گفته که خیلی فلوید هست، یعنی روان ترجمه میکنه زبانها رو به هم دیگه. جمینای 3.5 لایو هست. گفته که 70 تا زبان را پشتیبانی میکنه و به یکدیگه ترجمهشون میکنه به صورت همزمان. که این پایین هم چند تا ویدیو از خود گوگل هست که معرفیش کرده که حالا بعدم خودتون میتونید اگه دوست داشتین بریم ببینید. با اونا کاری نداریم. و در نهایت گفته که این قابلیت رو روی اپ گوگل ترنسلیت هم بهتون ارائه میکنه که اگر یه جایی توی سفر یه جایی بودین زبان مقصد رو نمیفهمیدین، رستورانی چیزی خواستین سفارشی بدین، همزمان میتونین از این قابلیت استفاده کنید. حالا من اینو پلی میکنم. استارت رو میزنه. Bienvenidos a nuestro welcome to our tour of the beautiful city of Cartagena. We will walk به همین راحتی از زبان مبدأ به زبان انگلیسی ترجمه میشه. Enjoying a beautiful sunset. خب بچه بریم و داخل خود گوگل ای آی استودیو بررسیش کنیم. من میرم داخل گوگل ای آی استودیو. میریم داخل پلیگراندش. این سمت راست یک کلیک میکنم که لیست مدل ها رو بیاره آدیو و اگه دقت کنید میبینید که نوشته جمینای 3.5 لایو ترنسلیت پریویو. روش کلیک میکنم و به همین راحتی خودش هم اینجا گفته که 70 تا زبان رو میتونه تشخیص بده. خب تو این صفحه چی داریم؟ یه دونه تاک داریم، یه دونه شیر آدیو فرام تب و این برم که اکو تارگت لنگویج رو داریم. اکو تارگت لنگویج چی کار میکنه؟ اگر این رو روشن کنین در زبان صحبت کردن، مثلا اگر از کلمات انگلیسی استفاده کنین اون کلمه رو عیناً توی خروجی میاره، دوباره ترجمهش نمیکنه. اگر شما بگید پرینت رو دوباره به انگلیسی ترجمه نمیکنه و سعی کنه یک معادلی براش پیدا کنه. زبانی که میخواین بهش ترجمه بشه رو انتخاب میکنین که ما اینجا زبان انگلیسی هست. زبان ورودی رو خودش تشخیص میده، فقط باید زبان خروجی رو براش مشخص کنیم. خب توی صفحه یه تاک داریم، یه دونه شیر آدیو فرام تب داریم که اگر اینو بزنیم کلا صفحه‌مون رو شیر میکنه براش که بتونه از هر چیزی که هر صدایی که تو اون صفحه هست استفاده کنه و ترجمهش کنه. اگر تاک رو بزنیم باش مستقیم صحبت میکنیم. من تاک رو میزنم. خب بس شد. برای شما ممکنه اولش یک سوالایی بپرسه برای میکروفون. این الان داره به صحبت‌های من گوش میده و سعی میکنه ترجمهش کنه. سلام. من میخوام که قابلیت ترجمه همزمانت رو تست کنم. I want to have the feature of simultaneous translation tested. تا حالاش که خوب بوده. خیلی کار درسته. So far it's been good. It's very accurate. بچه ها میبینید که خیلی خوب داره متوجه میشه. الان اینم ترجمه میکنه. Guys, you can see it's understanding very well. Now it's translating this too. در کل هرچی من بگم رو تو این
اون پنجره ترجمه In میکنه. general, whatever I say, it translates it at this moment. این پایین استوپش هست برای اینکه ادامه نده به ترجمه کردن. من استوپو زدم و گزینه شیرینگش رو تست میکنیم. خب شیر که میزنیم میگه که چی رو میخوای شیر کنی. من میگم که یه دونه تب باز کردم، یکی از ویدیوهای خودم هست تو یوتیوب که به مشکل نخوریم، کپی رایت نگیریم. اون رو انتخاب میکنم و شیرش میکنم. یعنی شروع میکنه اونو ترجمه کردن. On the left side of the picture, if you look closely under this big box that's here in the middle of the picture, it says من build پازش کنم که Android app. بیشتر از این صحبت نکنه. ببینین که With this is that هنوز داره ترجمه میکنه. you can describe the app that you need so that it can build it for you. ببینیم چی نوشته. I already have a red. من شیرینگ رو استاپ کردم که ادامه نده به ترجمه کردن. ولی خب این کنار اگر نگاه کنی گفته این پایین سمت چپ تصویر اگه دقت کنی زیر این باکس بزرگ که اینجا هست وسط تصویر نوشته بیلد اندروید اپ و الی آخر. این ور هم به خوبی تونسته ترجمهش کنه. نه به خوبیه وقتی مستقیم باش صحبت میکنین، ولی خب بازم بد نبود به نسبت سرعت و اینترنتی که ما داریم. حالا اگه دوست داشتین بچه‌ها میتونین بیان اینجا امتحانش کنین، نخواستین میتونین برین توی گوگل ترنسلیت، تو اپ گوگل ترنسلیت امتحانش کنین. در کل برای اونایی که میخوان برن سفر یا مهمون خارجی دارن یا یه توی محیطی قرار گرفتن که نیاز هست یک زبانی رو که باش آشنایی ندارن رو با یک شخص دیگه صحبت کنن، خیلی روز خوبیه. مثلا من الان اینو حالا یه رفرش کنم، به جای انگلیسی خروجی رو بذارم روی فیلیپینو و دوباره تست کنم. خب من زبان فیلیپینی بلد نیستم. بذارین ببینیم چی میشه. الان دارم فارسی صحبت میکنم. Gusto ko maramdaman yun, alam mo. Kasi wala akong maalala. Hindi ko alam. چرا داره انگلیسی می نویسه این بر؟ سلام. از روی انگلیسی که برش داشتم بچه ها قاطی کرد و ورودی رو داره انگلیسی در نظر میگیره. Salam. درست شد. Gusto ko سلام. من یک فورس جوجه کباب میخوام. mula sa Ingles na kinuha ko. Tapos naghalo na. Yung input ay nasa Ingles na. چه باحاله. Tama. تمام چیزایی که گفتم هم داره ترجمه میکنه. بچه ها اینو قطعش کردم که ادامه حرفای من ترجمه نکنه. ولی میبینین که Meron akong tanong tungkol sa kebab. مثلا من یک جوجه کباب میخوام رو ترجمه کرد. خیلی هم باحال داره کارش انجام میده. حالا فرض کنید توی فیلیپین خواستین یه غذای اوردر بدین و طرف سواد خوندن نوشتن نداره، این خیلی خوبه. میتونه بهش بگه که داستان چیه و اون اوردرتون رو براتون انجام بده. این بود از ترجمه ریل تایم گوگل که جدیداً ارائه شده. چند روزی بیشتر نیست که اینو رونمایی کرده و ویدیوی بعدی بچه ها من الان چند روزه دارم روش کار میکنم. از جما 4 هست. 3 تا از مدلاش رو دانلود کردم، رو لپتاپ نصب کردم، راه اندازی کردم. میخوایم با هم بررسیش کنیم که ببینیم که اگر جما 4 رو دانلود کنیم آیا رو لپتاپمون جواب میده نمیده، سرعتش چطوریه. حتما سابسکرایب کنین که اون ویدیو رو از دست ندین. خیلی ویدیو مفصل خوبیه و میدونم که به کارتون میاد، مخصوصا برای اونایی که میخوان یاد چیز جدید یاد بگیرن یا برنامه‌نویسی بکنن یا زبان آموزی بکنن. کلا توی همه موارد میتونه به دردتون بخوره. تا دیدار بعد، بدرود.